این سرمانکن من جنس موهاش الیافه و این سرمانکنم جنس موهاش طبیعیه. توی این ویدیو قراره این دوتا سرمانکن رو بشوریم و ببینیم چطوری میتونیم کیفیت یک سرمانکن رو حتی از روزی که از فروشگاه هم تحویل گرفتیم خیلی خیلی بهترش کنیم. حالا اگر میخواید این نکته رو به علاوه کلی نکته مهم دیگه راجع به شستشوی سرمانکن‌ها یاد بگیری، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. خب همونطوری که بهتون گفتم قراره توی این ویدیو دو تا از سرمانکن‌هام که یکیش موهای طبیعی و یکیش موهای الیاف داره رو بشورم و بهتون یاد بدم چطوری میتونید کیفیت یک سرمانکن رو انقدر بالا ببرید که حتی بهتر از زمانی باشه که از فروشگاه خریداریش کردید. اما علاوه بر این نکته قرار شما یاد بگیرید که بین شستشوی سرمانکن‌های الیاف و سرمانکن‌های طبیعی چه تفاوتی هست و اگر این دوتا سرمانکن رو دارید هر کدوم رو باید چجوری بشورید. و یه نکته خیلی مهمه دیگه این که اگر چندین ساله دارید با سرمانکنتون کار میکنید و یا چندین بار باهاش بافت زدید و شینیون زدید و اون سرمانکن یک مقدار وز شده، خصوصا سرمانکن‌های الیاف، چجوری وزی سرمانکن رو بگیرید و مجدد اون سرمانکن با کیفیت بالا قابل استفاده بشه. پس برای یادگیری این نکته ها و کلی نکته های ریز و کلیدی دیگه حتما این ویدیو رو تا انتها ببین. خب قبل از هر چیزی بهتون بگم برای اینکه من این ویدیو رو دارم داخل حمام ضبط میکنم و اون انعکاس صدا خیلی زیاده، صدای ویدیو رو قطع کردم و دارم روی صداگذاری انجام میدم تا کیفیت صدا خیلی بالاتر بره. قبل از شروع شستن سرمانکن اول اون رو باید خوب خیسش بکنید. کامل دخترها با دقت باید همه جای سرمانکن رو خیس بکنید. حالا فرقی نمیکنه چه سرمانکنتون الیاف باشه و چه سرمانکنتون طبیعی باشه. باید کامل همه جای موهاش رو خیس بکنید، چون اگر موهای سرمانکن خشک باشه اصلاً با شامپو که میشورید کف نمیکنه و شما مجبوری چندین بار شامپو بزنید یا حتی میزان مصرف شامپوتون رو خیلی بالا میبره. فقط نکته‌ای که باید بهش دقت کنید اینه که اگر سرمانکنتون موهاش طبیعیه دمای آب خیلی نباید بالا بره، چون هم رنگساژتون رو ممکنه پاک بکنه و دوام و ماندگاری رنگساژ رو پایین بیاره و همین که به خاطر اینکه موهاش دکولوره شده است یک مقدار به اون موهای دکولوره شده آسیب بزنه و به مرور زمان موهاتون خورد بشه و بریزه. بعد از اینکه کامل موها رو خیس کردیم میریم سراغ شامپو. دقت کنید برند شامپو اصلاً مهم نیست، هر شامپویی که خودتون استفاده میکنید. شامپوی سر معمولی، حالا یک مقدار از این شامپو رو حالا متناسب با اون حجم و قد موهای سرمانکنتون باید روی سرمانکن بریزید و خوب و تمیز سرمانکنتون رو بشورید، خصوصاً قسمت‌های رو و جلوی سر و بالای موها رو، چون ما معمولاً روی اون قسمت‌ها موادگذاری بیشتری انجام میدیم. پس خوب و تمیز باید اون قسمت‌ها رو بشورید. همونطوری که بهتون گفتم هم حتما باید سرمانکنتون کامل خیس باشه تا خوب کف بکنه و اگر سرمانکن یک مقدار خشک باشه موهاش اصلا این شامپو روی سرش کف نمیکنه. ببینید الان من مجدد یک مقدار آب به موهای سرمانکنم میزنم تا بهتر کف بکنه، چون موهای من هم یه مقدار زیرش خشک بود. نکته‌ای که هست توی چنگ زدن دخترها خیلی موها رو توی همدیگه چنگ نزنید که گره بخوره. خیلی آروم بیشتر تمرکزتون رو روی قسمت بالای موها بذارید و دست بکشید توی موها تا اون قسمت هایی که ژل واکس زدید خوب تمیز بشه. و میگم احتیاجی به چنگ زدن نیست، چون بعداً موقع برس کشی و حالا اون برشینگی که میخواید انجام بدید کارتون خیلی سخت میشه. موهای طبیعی رو هم به همین شکل دخترها یک مقدار از شامپوتون، باز میگم برند شامپو و نوع شامپوتون هیچ فرقی نمیکنه، روی موهاش میریزید و خوب و مرتب میشورید و دست میکشید توی مو تا حالا اون موادی که به مو زدید از داخل مو خارج بشه و کامل به نوعی شسته بشه. دقت کنید پشت سر، لابلای مو، همه جا رو باید دست بکشید تا خوب کف بکنه. و بعد هم میریم سراغ آبکشی کردن این موها که باز هیچ فرقی ندارن.
بین آبکشی کردن موهای الیاف و موهای طبیعی. فقط یادتون باشه باید کامل آبکشی کنید. یعنی این مرحله آبکشی خیلی اهمیت داره. اصلاً نباید شامپو داخل موهاتون بمونه، چون این شامپویی که داخل مو میمونه، خصوصا اگر سرمانکنتون طبیعی باشه، خیلی به موهاش آسیب میزنه و موهاش رو خشک میکنه و این خشک شدن موها باعث میشه شما زمانی که حالا اتو میکشید، براشینگ میکشید یا دارید با مو کار میکنید، موهاتون تارتار شه، خورد شه و به نوعی کات شه. چون میگم موهایی که سرمانکنهای طبیعی دارن تماما دکولوره شده است. مجدد سرمانکن طبیعی رو هم آبکشی میکنم. باز هم تاکید میکنم دمای آب رو خیلی بالا نبرید، چون ماندگاری رنگساژ رو از بین میبره، کم میکنه و همینطور باعث آسیب به موهاش میشه. خب بعد از اینکه هر دوتا سرمانکنم رو تمیز و مرتب آبکشی کردم، میرسیم سراغ مرحله نرم کننده که یه تفاوت خیلی بزرگ بین این دوتا سرمانکن هست. ببینید ما برای سرمانکن الیاف از نرم کننده لباس که مخصوص الیاف استفاده میکنیم. به هیچ وجه از نرم کننده مو برای سرمانکن الیاف استفاده نکنید. به میزان نیاز، حالا خیلی کم هم استفاده نکنید، همون مقداری که دیدید من توی تصویر ریختم. از نرم کننده لباس داخل یه تشت میریزید. حتما باید توی آب حل بکنید. اینجوری نیستش که بیاین مثل نرم کننده مو این نرم کننده رو مستقیم روی موهای سرمانکن بریزید. بعد از اینکه توی آب حلش کردید، میگیرید آب موهاش رو و داخل تشت نرم کننده لباس میذارید و اجازه میدید بین نیم ساعت تا 1 ساعت داخل این نرم کننده بمونه و دیگه بهش کاری نداریم. اما میریم سراغ نرم کننده زدن به موهای سرمانکن طبیعی. برای سرمانکن طبیعی خب چون موهاش موی انسانه، من از نرم کننده موی سر دارم کمک میگیرم. یک مقدار از این نرم کننده رو هم میتونید داخل آب حل کنید، یعنی فرقی نداره، و همین که همینطوری مستقیم روی موهای سرمانکن بریزید، یعنی بین این دوتا کاری که بهتون میگم هیچ فرقی نداره. مقدار نرم کننده دخترها خیلی نباید زیاد باشه، چون این موها سر میخوره از توی دستتون حالا موقع بافت زدن، چون ما کارمون بافته. و اگر هم خیلی کم بزنید، موقع براشین کردن هی موهاش کشیده میشه، تو هم گره میخوره و همین باعث کنده شدن و خورد شدن موهاش میشه و اینجوری میشه که شما 1 سال مثلا با این سرمانکن موی طبیعیتون دارید کار میکنید، بعد از 1 سال میبینید حدود 10 سانت 15 سانت موهای سرمانکنتون کوتاه شده. دلیلش اینه که این موها خورد شده، خشک شده. خب حالا میریم سراغ آبکشی. برای آبکشی کردن هم شما بعد از اون 1 ساعت میایید موها رو از داخل تشت آب برمیدارید. اول میریم سراغ سرمانکن الیاف. نکته‌ای که اینجا هست، سرمانکن الیافتون رو دخترها احتیاجی نیست که خیلی خیلی زیاد آب کشی کنید. یعنی ما احتیاج داریم که یک مقدار از اون نرم کننده روی موهای سرمانکنمون بمونه که اون الکتریسیته رو خوب بگیره و زمانی که شما موهاش رو براشینگ میکنید موهاش نره رو هوا. دلیلش اینه که ما اینجا داریم از نرم کننده لباس استفاده میکنیم تا جلوی این اتفاق رو بگیریم. یه کوچولو آب کشی میکنید و برای خشک شدنش هم تو همون حمام یه جا میذارید که کامل آبش بیفته. ترجیحاً جایی بذارید که زیرش اگر خیس شد نگرانتون نکنه، چون این آب از داخل موها به طور کامل میریزه و ممکنه بعد از یه مدت زیر سرمانکنتون کامل خیس بشه. اما سرمانکن طبیعی دخترها، ببینید سرمانکن طبیعی رو یک مقدار با دقت بیشتری آب کشی کنید، چون ما خیلی احتیاج نداریم که حالا اون نرم کننده به میزان زیادی داخل موهاش بمونه. همین که موهاش یک مقدار نرم شده باشه که برس کشی و براشینگ ما رو راحت کرده باشه برای ما کفایت میکنه. پس با دقت بیشتری موهای سرمانکنم رو آب کشی میکنم. خب من چون فشار اون آب کم بود دیگه دارم از آب خود روشویی استفاده میکنم و ببینید با فشار نسبتاً خوب دارم کامل موهاش رو آب کشی میکنم.
تا نرم کننده داخل موهاش باقی نمونه. خب سرمانکن طبیعیم رو چون میتونم به وسیله حوله خیلی راحت‌تر اون خیسی مو رو بگیرم، حوله رو دور موهاش میپیچم و اجازه میدم یک مقدار آب مو گرفته بشه. خب تا اینجا سرمانکن الیاف من دیگه تقریبا خشکه، همونطوری که میبینید موهاش دیگه خشک شده. حالا نوبت اینه که بقیه مراحل احیا رو روی این سرمانکن انجام بدیم تا موهاش به کیفیت روز اول حتی بهتر از روز اول برسه. اما قبل از این که ادامه ویدیو رو بگم، اگر تا اینجا از این آموزش لذت بردی حتما همین الان این ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن و اگر دوستی داری که هنوز نمیدونه سرمانکنش رو چطوری احیا کنه، این ویدیو رو براش ارسال کن. اما برای اینکه این مو رو احیا بکنید شما نیازه که اول یک براشینگ روی موها انجام بدید. من ویدیوی براشینگ کردن رو قبلا براتون ضبط کردم، لینکش رو اینجا میذارم. حتما ویدیوی براشینگ کردن رو ببینید اگر نمیدونید چطوری براشینگ کنید، چون دیگه خیلی ویدیومون طولانی و زمان بر میشه. دیگه من تکرار مکررات نمیکنم. پس شما یه براشینگ خیلی خوب و تمیز روی موها انجام میدید، خصوصا نوک موها. آیا احتیاجه که قبل از براشینگ به این موها چیزی بزنیم؟ خیر، هیچ احتیاجی نیست. شما به موهای الیافتون هیچی نمیزنید. حالا قبلش میتونید یک برس به موها بکشید که گره‌هاش باز شه و بعد هم یه براشینگ حرفه‌ای روی موهاش انجام بدید. خب حالا میریم سراغ سرمانکن طبیعی و اینکه چجوری باید با این سرمانکن کار کنید. بعد از اینکه سرمانکنتون رو شستید، اجازه میدید اون آبی که داره از مو میچکه کامل بره و مو فقط نمدار باشه. الان دیگه از موهای من به هیچ وجه آب نمیچکه، یعنی خود موها یک مقدار نم داره اما آب از مو نمیچکه و این موعدیه که شما حالا باید شروع کنید این سرمانکن رو مرتب کردن. قبل از هر کاری که حتی دختر بخواید این مو رو براشینگش بکنید، بهتره که یه برس روی موها بکشید، خصوصا اگر مثل سرمانکن من قد خیلی بلندی نداره و موهاش یه مقدار خورده. این خورده موها میره اون تو گوله میشه، گره میخوره و کارتون رو خراب میکنه. پس یه برس، ترجیحاً هم از برس اکستنشن استفاده کنید که خیلی موها رو نکشه. یک برس من به موهاش میکشم تا یه مقدار این گره های توی مو باز بشه. ببینید برای برس کشیدن از پایین آروم آروم دست میکشم و گره هام رو باز میکنم. خیلی آروم و با احتیاط شروع میکنید. یک مقدار نمیخوایم خیلی هم حالا کامل موها رو صاف کنید. یک مقدار گره هاشو باز میکنید که موقعی که میخواین حالا براشینگتون رو انجام بدین این موها هی توش گره نباشه که اذیتتون کنه و اون براشینگتون رو خراب بکنه. خب ببینید دختران، من تقریبا برس کشی موهام رو انجام دادم و سعی کردم حالا یک مقدار اون گره های مو رو باز بکنم که خیلی موقع براشینگ کردن اذیتم نکنه. اما حالا قبل از اینکه برید برای براشینگ روی موهای طبیعی، شما باید چند تا نکته رو یادتون باشه و انجام بدید. یک اینکه به موهای طبیعیتون باید یک اسپری ضد حرارت حتما قبل از براشینگ اسپری کنید. میتونید از اسپری 2 فاز هم استفاده کنید. به مو بزنید، خوب همه جای مو رو بزنید و بعد براشینگ بکنید، چون این موهای طبیعیه. اگر خیلی حرارت بهش بخوره باعث میشه که این موها به مرور بسوزه و قد موهاتون هی کوتاه‌تر بشه. پس خیلی حواستون باشه، باید از سرمانکن‌هایی که موهای طبیعی دارن خیلی خوب مراقبت کنید چون خیلی حساس ترن و احتیاجی نیست دخترا سرمانکنتون رو چندین بار براشینگ بکنید که اون موهای طبیعی رو بخواید لخت شلاقش بکنید. این حرارت زیاد گفتم دخترا به این موها که دکولوره شده هم هست و آسیب پذیرتر هست آسیب میزنه و موهاتون رو از بین میبره. شما که قراره الان اون بافتتون رو دوباره مجدد روی مو بزنید یا حالا اون شینیونتون رو دوباره روی مو بزنید، پس احتیاجی نیستش که خیلی بخواید الان با براشینگ لختش کنید، خصوصا تو لاین شینیون که خیلی از استایل ها رو میان با بابلیس و اتوی مو انجام میدن و خودش باعث آسیب به موها میشه به مرور. پس چه بهتره که ما دیگه نیاییم خودمون به مو آسیب بزنیم. پس یه براشینگ خیلی سطحی و ساده روی این موها انجام بدید. خب ببینید دخترم، من موهای سرمانکنم و الان براشینگ کردم و با کیفیتش اوکی ام و دیگه نمیخوام روش اتو کشی انجام بدم یا تکنیکای دیگر رو روش پیاده کنم، چون از کیفیت سرمانکنم الان راضیم.
اما اگر شما قسمت پایین سرمانکنتون، یعنی این قسمت نوک موهاش یک مقدار وز شده بود و با براشینگ صاف نشد، میتونید اتو کشی هم انجام بدید. اما ترجیح ما این هستش که کمتر اتو به موهای الیاف برخورد بکنه. یعنی شما سعی کنید با براشینگ لختش بکنید و بافتتون رو انجام بدید. اگر به حدی رسید که دیگه نمیتونستید بافت انجام بدید و اون وز شدگی موها خیلی اذیتتون میکرد، اشکالی نداره، میتونید فقط نوک موهاتون رو اتو بکشید. ولی میگم باز هم ترجیح ما این هستش که حتی اگر یک مقدار وز بود قانع باشید و خیلی روی موهاتون اتو کشی نکنید تا کیفیت سرمانکنتون روز به روز کمتر نشه و بتونید با یک کیفیت خوب چندین سال از سرمانکن استفاده کنید. یه سریاتون بیان بگین که خب من سرمانکنمو اتو کشی هم کردم اما اون وز نوک موها از بین نرفته و من نمیتونم باهاش بافت بزنم و بافتام تمیز نمیشه. این اتفاق معمولا برای سرمانکن‌هایی که بالای 4-5 سالم کردن و تا حالا درست و اصولی احیا نشدن میفته. حالا شما تنها کاری که میتونید بکنید اینه که نوکگیری بکنید. یه قیچی کوچیک بردارید و نوک موها رو آروم آروم بچینید و اون قسمت‌های وز شده‌مون رو ازش جدا کنید. پس اگر بالای 4-5 ساله که از سرمانکنتون دارید استفاده میکنید، میتونید این کار رو هم روی سرمانکنتون انجام بدید و سرمانکنتون دقیقاً مثل روز اول میشه و میتونید مجدد باهاش بافتای جذابتون رو بزنید. خب ببینید دخترها، اینم از سرمانکن طبیعی من. ببینید کاملا موهاش رو براشینگ کردم، نه خیلی براشینگ عمقی لایه اصلا این کار انجام ندادم. یه براشینگ سطحی انجام دادم. یعنی چی؟ یعنی لایه هام رو خیلی ضخیم برداشتم. کل سر رو شاید 2 قسمت کردم و سعی کردم سریع براشینگ انجام بدم. به همین علته که یک مقدار ببینید موها هنوز پف داره و این پف به خاطر اینه که خیلی من عمقی براشینگش نکردم. دلیلی برای این کار نبود، چون من مجدد میخوام روی این مو بافت بزنم، تقسیم بندی کنم و احتیاجی نداره که بخوام به موهای سرمانکنم آسیب بزنم، چون میخوام بیشتر باهاش بافت بزنم و به نوع سرمانکنم بیشتر عمر بکنه. پس یادتون باشه که چجوری باید از سرمانکن‌هاتون مراقبت کنید، چطوری احیاش کنید و چجوری باهاش کار بکنید. خب امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشین. مرسی از این که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. یادتون نره حتما گروه تلگراممون رو هم داشته باشین، چون اونجا کلی با هم رفع اشکال می‌کنیم. آیدیش رو توی ویدیو چندین بار براتون گذاشتم، لینکش رو هم تو دیسکریپشن میذارم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. مرسی از نگاه زیباتون.